خدایا خودت میدونی من هیچ وقت نخواستم اینطوری بشه. هیچ وقت بدشو نخواستم. من خودمم گرفتار این عشق شدم. من که کار خطایی نکردم، گناهی مرتکب نشدم، شرعاً باهاش ازدواج کردم. مگه چه گناهی کردم که نمیخوام شوهرمو از دست بدم؟ خودت بهم این حقو دادی نه؟ خودت میدونی من حاضرم به خاطر خوشحالی اون خودمو فدا کنم. اما الان حرف از آبروی بچمه، حق و حقوقشه. دیگه وقتش بود بفهمه. اگه اون نمیتونه این شرایطو درک کنه تقصیر من چیه؟ من میخواستم همه جوره کوتاه بیام. شهمیر یک روز میومد اینجا و یک روز میرفت اونجا. حتی همه حقوقشو میداد آزرا. من خودم خرج شوهر و بچه‌مو میدادم. اما اون نخواست قبول کنه.